سلام دوستان برنامه، امیدوار هستم هر جای دنیا باشید شاد و خوش و خندان باشید. خداوند را سپاسگزار هستیم که یک بار دیگه فرصت ای را برای ما داد تا در خدمت شما دوستان قرار بگیریم. امیدوار هستم تا آخر برنامه ما را دنبال کنید. تا خوی چې سامستا پسا پور تړلې ده تا خوی چې سامستا جور صحت و سلامت باشین. خوشحال هستیم امروز با ما هستین. بخیر باشین. اسم علیرضا نیکزاده است. میشه برام بگی مصرف چی کاروبار هستیم؟ ما این مصرف این کاروبار تجارت این پشت درشیسیم زدتر. برام میشه بگی شما چقدر درس ما تا امیالم فعلا درس میخوام بخش لیسانس. ما در بخش اقتصاد بی. چون اقتصاد چون سرشتی زندگی من با اقتصاد و کاروبار تجارت هست. برام میشه بگم که در بغل از شما درس میخوانید. بله. باقی از مطالعات بیرونی دارید؟ مطالعه به یک حد زیاد نیم، به یک حد به اندازه دارم. چرا کمتر وقتتان مصرف مطالعه؟ خب من زیادتر در این کاروبار یک ذره نسبتا مصروفتر هستم. چون نظر برای شرایط امروز قدر زیادتر جوانایی که امروز می‌بینی از مطالعه دور هستن، شرایط ایجاب نمی‌کنن. اگه شرایط ایجاب کنه همه گی و دنبال درس هستن. کدام موضوع زیادتر مطالعه می‌کنید؟ کم بیش مطالعه من زیادتر در بخش تجارت، کاروبار، اقتصاد کشور یکی معلومات زیادتر دارم. چون سرشتی من با نیاز آدم در یک وقتی در یک موقعی در جای کسب نظر به شرایط نمو کاری که هست همه چیز خود پیدا میکنه. نظرتان در باره جوانان که مطالعه میکنن کدام موضوع شما پیشنهاد میدین که مطالعه بکنن؟ اگر من نظر در کدام بخش باید مطالعه داشته باشه؟ خب یک جوان باید در تمام هر چیز باید فکر خود داشته باشه، درباره هر چیز باید مطالعه کنه. اولا با نظر به شرایط امروز، نظر به شرایط کشور باید زیادتر سر بخش سیاسی زیادتر کمک مطالعه کنه خوبتر است. چون سرنوشت کشور ما فقط این جوان است که میتونه از این بدبختی و از این بنبست کشور نجات بده. ما د خپل کتاب د پاڼو منځ کې سنبالي خیدا ما د خپل کتاب د پاڼو منځ کې سنبالي خیدا ما د خپل کتاب د پاڼو منځ کې سنبالي خیدا ما د خپل شکر زنده باشین، بخیر باشین. محمد الیاس. مصرف تجارت هستیم، مصرف دکانداری هستیم، بخش طفلانه هستیم، مصرف از هستیم. 12 سال مکتب خود خلاص شدیم، آمادگی به پانتون داریم. کدام رشته تصمیم دارید بخیر اگر خدا بخواه کامپیوتر ساینس میخوام. در باره اینکه آمادگی میگیریم مطالعات هم داریم؟ خوب است. زیادتر کدام موضوع به شما مطالعه میکنید؟ زیادتر علاقه به تاریخ دارم. میشه برای ما بگید که شما منبع مطالعه میکنید از کدام طریق است؟ زیادتر از طریق PDF های موبایل است. به نظر شما مطالعه در زندگی چی رول دارد؟ مطالعه در زندگی رو مهم دارد، چون مطالعه که نباشه یک انسان از تمام چیزها دور می باشه. مطالعه است که یک انسان به اوج موفقیت میرسانه. مطالعه است که یک انسان کامیاب میسازه. مطالعه زمانی که یک انسان مطالعه داشته باشه تمام مشکلات زندگی یا مشکلات اولیش و مشکلات بعدی که در زندگی مواجه میشه همیشه حل میکنه. مطالعه آدم تکمیل میسازه. نظر گفتید به جوانان که مطالعه نمیکنند چی است؟ همین مشکلات کشور ما که روز به روز درش آغشته هستیم، روز به روز میبینیم، روز به روز از تمام جهان پسمان هستیم. همیست که مطالعه نداریم، همیست که مطالعه نداریم، که جوانای ما مطالعه نداره که ما به این مشکلات مواجه هستیم. که زمان ما مطالعه داشته باشیم، جوان ما مطالعه داشته باشیم، ما این بدبختی، فقر، بیچارگی هیچ وقت در کشور ما نمی باشه. هیچ وقت ما از خاطر فقر، بدبختی نمیشه یک وطن خود نمیتونیم از دست بدیم. اگر مطالعه داشته باشیم، جوانای عزیزی که مطالعه میکنن به اوج موفقیت میرسه. کسایی که مطالعه نمیکنن همین بدبختی سرچوب تا خوی چې سامستا پسا پورې تړلې ده
نخستا غم کی سوسو وارثا وتلیدا ما نخستا السلام علیکم. سلام هست شما بخیر. اسم مبارکتان؟ اسم میلاد است. میلاد جان میشه بر ما بگوین شما چقدر درسی خوندید؟ ما خودم فعلا محصل هستم و مکتب هم خوندیم، محصل هم هستم و موضوعات انگلیسی و کامپیوتری را هم خوندیم. خب بسیار خوب، ماشاءالله درس هم زیاد خوندید. بله. مسئله کدام پنجه هستید؟ من محصل پنجه کامپیوتر ساینس هستم. سال اولم است، فعلا نو رفتیم. میلاد جان میشه بر ما بگوین از نظر شما مطالعه در زندگی چی فایده داره؟ خب این مطالعه قسم است که در زندگی بسیار ارزش مهم داره و همچون در افغانستان متاسفانه که تحصیل درست نیست و اگر ما بخوایم تحصیل درست بگیریم باید جوانای ما تغییر کنن و حرکت کنن سوی تحصیل. اگر میخواین که در کشور ما تغییرات بیاید و اگر میخواین که کشور ما سر پای خود استاد شود باید تحصیل پیشه بگیرن و بخواین که تمام جوان، تمام چی دختر باشه چی بچه باشه امی شروع کنن به تحصیل و حرکت کنن پشت درس بگیرن و نوآوری کنن در کشور. این بسیار مهم است. خودتان بیشتر وقتتان از مطالعه میکنین یا کاربار دیگر؟ خب موضوعات اقتصادی هم است، موضوعات تحصیل هم است. ما نمیتونیم که تحصیل خود هم بگیریم، نمیتونیم که اقتصاد هم بگیریم و تحصیل در زندگی هر انسان خوبتر است. میتونیم که بسیار وقت ما را در تحصیل ضایع کنیم و متبقی وقت ما که بیکار یا فرصت داریم میتونیم که به اقتصاد خود توجه کنیم، میتونیم که توسط همین اقتصاد خود درس خود تحصیل خود پیش ببریم و امروزی همچنان در کشور این قسم است که اقتصاد صحیح که نباشه محصل یا جوان نمیتونه که به درستی تحصیل خود پیش ببره، نمیتونه که مثلا درس خود بخونه. این رول اساس داره که باید هم آدم کاروبار کنه و هم درس بخونه. میلاد جان بر ما بگوین که بیشتر کدام موضوعات شما مطالعه داشته باشید؟ خب موضوعات اساسی که یک کشور باید هر جوان بفهمه که من خودم همچنان بسیار خوشحال دارم ما د خپل کتاب د پاڼو منځ کې سنبالي خیدا ما د خپل کتاب د پاڼو منځ کې سنبالي خیدا ما د خپل کتاب د پاڼو منځ کې سنبالي خیدا ما د خپل کتاب د پاڼو منځ کې سنبالي خیدا ستا د لاس ګلاب نه چې هم پاڼه شو کېدلې ده ستا د لاس ګلاب نه چې هم پاڼه شو کېدلې ده ما نه خو ستا غم کې سوسو وارثه وتلې ده ما نه خو ستا غم کې سوسو وارثه وتلې. سلام، تشکر، وقت شما بخیر. خوب هستین؟ بخیر صحتمند؟ زنده باشین. اسمتان؟ اسمم بصیر. بسیار جان میشه برای ما بگوین اینجا مصروف کدام کاربار هستین؟ اینجا دیگه مصروفی فروشندگی و دیگه تقریبا تجارت میشه. از مربوط خودتان میشه شاگرد هستین؟ دیگه فعلا کارمند هستیم دیگه. بسیار خوب. برای ما میشه بگوین چقدر درس خوندین؟ خودم در مقطع لیسانس فارغ شدیم. بسیار خوب. چطور نه دیگه جای کاربار نکنین کاملا اینجا مصروف؟ چون ایام از خودگی است دیگه کارمند هستیم دیگه از خودگی است دیگه مصروف هستیم اینجا. شما در مقطع لیسانس گفتین درس خواندین، میشه برای ما بگوین که در فعلا آیا مصروف مطالعه هستین؟ مطالعه طبعا دیگه همگی کسایی که مثالش اهل کتاب قلم باشه مطالعه طبعا میکنه، مطالعه میکنیم. مقصد بعضی از کارها و ایناست دیگه و زیاد وقت ندارم، تمرکزم زیاد بیشتر سر مطالعه نیست. مطالعه میکنم، مطالعه بسیار کم دیگه، نسبتا ضعیف است. بیشتر کدام موضوعات مطالعه می‌داشته باشید؟ مطالعات مثلا چی باشه، بحث‌های اجتماعی باشه، مثالش درباره شیوه زندگی و اینا بیشتر مطالعه کردیم و میکنم. با نظر خودت که امی بخش انتخاب که مطالعه می داشته باشی فایده از چی است؟ طبعا موثریت خودت داره
بدل از اینکه آدم در اجتماع میره طرز برخورد با افراد جامعه، طرز سخن گفتن و حتی طرز لباس پوشیدن، اینا رو باید آدم تمام میشه مطالعه داشته باشه. سلام علیکم، وقت شما بخیر، خوب هستین؟ صحتمند؟ وقت شما بخیر، شما خوب هستین؟ تشکر. اسم برکتون؟ اسمم نصرتیار. نصرتیار مصروف چی کاربار هستین؟ مصروف کاربار داریم، فروشگاه داریم، پیرانای گند افغانیش مکمل کنم. بسیار خوب. میشه برای ما بگویید که چقدر درس خواندین؟ ما خودم 16 سال درس خواندیم. 16 سال درس خواندین، مگم بازم جای وظیفه یا نگرفتین؟ وظیفه دیگه خب بعض جایا پیشنهاد دادیم یا است که نصیب نبود، متواسط از مسابقه هم کاربار داشتیم، کاربار ما خوب است دیگه، باید که شغل آزاد هم آدم داشته باشه. در پلیس کاربارتان میشه برای ما بگویید که مطالعات دارین یا نه؟ مطالعات متاسفانه نه دیگه، بسیار کم دیگه مطالعات نداریم. چرا مطالعه نداریم؟ مطالعه مصروف کار هستیم دیگه، نمیشه قدر وقت کافی نیست برای مطالعه. خب بازم یکم راهگذاری کم میکنیم، مطالعه خیلی زیاد نیست. گاهی نگاهی که شما مطالعه میکنین بیشتر کدام موضوعات مطالعه میکنین؟ از ما با زیادتر مسائل اقتصادی است دیگه، به خاطر که ما 4 سال پانتون هم خوندیم، بخش اقتصاد خوندیم، در حساب و کار و بار و بازار گپا. به نظر مطالعه در کتاب‌هایی که در موضوع اقتصادی هستن چقدر در جامعه مفید میباشه؟ خب بخش اقتصاد که از در جامعه فعلی که خصوصا نمی کشورهایی که در حال توسعه است، دیگه باید هم زیادتر بخش مطالعه اقتصادی داشته باشند، به خاطر که نمو اگر امنیت یک کشور از رشته ترقیش کلش وابستگی به نمی اقتصاد داره که باید در این باره این تنها اقتصاددانا باید بخش اقتصاد مطالعه کنند، تمام افراد جامعه که بتونن حداقل نمو خود اقتصاد که اقتصاد خودش به این بر میخوره که تمام افراد جامعه و نمو صرفه‌جویی یا است که از مصارف گزاف خود بخی دوری کنن دیگه، اقتصاد نمی رول مهم داره در جامعه که یک کشور میتونه اسم محمد غیاس. من خودم فعلا تا صنف 12 درس خلاص کردم، در اونجا دیگه متوقف شدم از بعد به مشکلات اقتصادی که بود تمام شدم. خب تا صنف 12 خواندید، برای اینکه نتونستین درس بخونید در حال فعلا کتابای بیرونی مطالعه دارین؟ کندک مطالعه میکنم که درست نیست دیگه، وقت ندارم. زیادتر وقت صرف کدام کارا میشه؟ من تازه در دکان که است، تازه شاگرد آمدم، پیش از در یک شرکت کار میکنم دیگه، من مصروف بودم، تو وقت برای مطالعه نداشتم. فعلا یک 2-3 روز که در اینجا آمدم کوشش میکنم که مطالعه کنم، من تازه کتابا رو زیر دست کردم میخوام. کدام موضوعات زیادتر مطالعه میکنید؟ فعلا موضوعات مود روز که از مثلا انگلیسی است و کمترم چیزا دیگه همین چیزا رو زیر نظر کردم مطالعه. همین مطالعات از کتاب‌ها از خستگی در اینستاگرام چیار اسباب طریق مطالعات داشته باشید؟ خب من کتاب از تو در فضای مجازی دسترسی ندارم دیگه. خب میشه بر ما بگوییم که از نظر شما در مشکلات دستمنجی هنوز حل میکنید، نداشتن مطالعه چی تاثیرات منفی را بالای جوانان بگذارد؟ نداشتن مطالعه عموما بالای جوان تاثیرات منفی داره، مثل از این است که یک انسان در تاریکی باشه و در اون تاریکی خود میمانه، مطالعه نکنه. دوستان این بود برنامه امروز که تقدیم شما کردم. تا برنامه بعدی شما را به الله پاک می‌سپارم. خداوند نگهدارتان.